مواد لازم: فلفل قرمز شیرین 1.5 کیلوگرم، گوجه فرنگی 2 عدد، نمک 1 قاشق چایخوری، روغن مایع 2 قاشق چایخوری. ابتدا فلفل قرمزها رو کاملا بشورید و خشک بکنید. سپس فلفل ها رو بریده و تمام تخمه های داخل اون رو در بیارید. فلفل های خرد شده و تمیز شده رو در چند مرحله به دستگاه غذاساز اضافه بکنید و کاملا به صورت پوره در بیارید. در حین پوره کردن فلفل های قرمز، گوجه فرنگی ها را به 4 قسمت تقسیم کنید و به فلفل قرمز ها داخل دستگاه غذاساز اضافه کنید. بعد از اینکه تمام فلفل ها به شکل پوره در اومد، نوبت صاف کردن پوره هستش. برای این کار پوره ها را از صافی رد میکنیم و با دست کاملا فشار میدیم تا تفاله پوره از آب پوره کاملا جدا بشه. آب به دست اومده رو داخل یک قابلمه تقریبا بزرگ بریزید. زیر حرارت ملایم رو به بالا قرار بدید و اجازه بدید که به جوش بیاد. دقت کنید در ابتدا ممکنه آب فلفل قرمز سر بره، برای همین باید مواظب باشید. اونقدر به جوش باید ادامه بدید تا تمام آب موجود تبخیر بشه. هر از گاهی مواد رو هم بزنید. بعد از اینکه تمام آب پوره کشیده شد و پوره حالت جامد به خودش گرفت، قابلمه رو از حرارت جدا کنید. نمک رو اضافه بکنید، همچنین روغن مایع رو نیز اضافه بکنید و کاملا مخلوط کنید. رب رو داخل یک ظرف شیشه‌ای منتقل بکنید. در ظرف رو کاملا ببندید و ظرف رو به صورت سر و ته در دمای اتاق نگه دارید. تا زمانی که در ظرف رو وا نکردید این رب میتونه کاملا بمونه و اصلا خراب نمیشه. حتی تا 1 سال هم میتونید اینو نگهداری کنید. زمانی که درش رو باز کردید باید منتقلش کنید به یخچال. این رب بسیار بسیار خوش رنگ هستش و یک مکمل کامل برای رب گوجه فرنگی هستش. میتونید از مخلوط رب گوجه فرنگی و این رب برای غذاهای مختلف استفاده بکنید و طعم غذا رو بسیار خوشمزه تر میکنه، مخصوصا املت.